زینت الله منصوری فرزند محمد یوسف باشنده قریه بزارق ولسوالی شورتپه ولایت بلخ. حافظ مجود نجیب الله رحمانی فرزند محمود باشنده قریه قلچه ولسوالی خماب ولایت جوزجان. حافظ مجود عزت الله شاکری فرزند عبدالشکور آقا باشنده قریه سقوزکل ولسوالی اقچه ولایت جوزجان. حافظ مجود حفیظ الله راسخی فرزند عبدالشکور آقا باشنده قریه بزارق ولسوالی شورتپه ولایت بلخ. حافظ مجود دولت مراد مرادی فرزند روزمراد باشنده قریه قرنس ولسوالی خماب ولایت جوزجان. حافظ مجود محمد الله نیازی فرزند حاجی خیر الله باشنده قریه بزارق ولسوالی شورتپه ولایت بلخ. حافظ مجود عباد الله محمدی فرزند آقا محمد مختوم باشنده قریه قرنس ولسوالی خماب ولایت جوزجان. حافظ مجود نجیب الله نیازی فرزند عباد الله باشنده قریه بزارق ولسوالی شورتپه ولایت بلخ. حافظ مجود عبید الله سروری فرزند روز محمد باشنده قریه بزارق ولسوالی شورتپه ولایت بلخ. حافظ مجود محمد امین محمدی فرزند شاهزمان باشنده قریه توقی ولسوالی شورتپه ولایت بلخ. حافظ مجود محمد رحیمی فرزند مرحوم عبدالرحیم باشنده قریه سقزکل ولسوالی اقچه ولایت جوزجان. حافظ مجود کمال الدین سروری فرزند الحاج دام الله غلام سرور فیضانی باشنده قریه قرنس ولسوالی خماب ولایت جوزجان. حافظ مجود عبدالحی حنی فرزند خدای خلاقه باشنده قریه خاندفه ولسوالی قرقنی ولایت جوزجان. حافظ مجود عبدالقدیر مرادی فرزند بایمراد باشنده قریه دهدراز ولسوالی شاهی ولایت بلخ. حافظ مجود رحمت الله مرادی فرزند مرادگند باشنده قریه توقی ولسوالی شورتپه ولایت بلخ. حافظ مجود احمد الله راشدی فرزند حاجی عبدالرشید باشنده قریه توقی ولسوالی شورتپه ولایت بلخ. حافظ مجود عصام الدین نظری فرزند محمود باشنده قریه باغشور ولسوالی دولت‌آباد ولایت بلخ. حافظ مجود عبدالوهاب نظری فرزند حاجی عبدالقهار باشنده قریه داناجی ولسوالی خماب ولایت جوزجان. حافظ مجود حاجی مراد حقیر فرزند حاجی محمد صادق باشنده قریه قلچه ولسوالی خماب ولایت جوزجان. حافظ مجود غلام رسول فیضی فرزند عبدالحکیم رئیس باشنده قریه بزارق ولسوالی خماب ولایت جوزجان. حافظ مجود گل محمد صدیقی فرزند غلام صدیق صداقت باشنده قریه قلتاق ولسوالی دولت‌آباد ولایت بلخ. حافظ مجود غلام سخی مسلمیر فرزند چهارآقا باشنده قریه قرنس ولسوالی خماب ولایت جوزجان. حافظ مجود محمد اسحاق ترپن فرزند عبدالسلام باشنده قریه قرنس ولسوالی خماب ولایت جوزجان. حافظ مجود اسمت الله حنفی فرزند جمعه مراد باشنده قریه عرق باطر ولسوالی شورتپه ولایت بلخ. حافظ مجود عبدالغفار نیازی فرزند مرحوم نیاز مراد باشنده قریه قرنس ولسوالی خماب ولایت جوزجان. حافظ مجود محب الله حنفی فرزند عبدالحمید باشنده قریه بزارق ولسوالی شورتپه ولایت بلخ. حافظ مجود حبیب الله فرزند جمعه مراد باشنده قریه هزار توقی ولسوالی شورتپه ولایت بلخ. حافظ مجود حبیب الله فرزند عبدالرق باشنده قریه بزارق ولسوالی شورتپه ولایت بلخ. حافظ مجود خیرالله فرزند روزگند باشنده قریه بزارق ولسوالی شورتپه ولایت بلخ. حافظ مجود عبدالوهاب فرزند عبدالستر باشنده قریه بزارق ولسوالی شورتپه ولایت بلخ. حافظ مجود حمید الله فرزند بابا نظر باشنده قریه بزارق ولسوالی شورتپه ولایت بلخ. حافظ مجود محمد الله فرزند عبدالنظر باشنده قریه شورارق ولسوالی شورتپه ولایت بلخ. حافظ مجود حمید الله سعیدی فرزند محمد سعید باشنده قریه بزارق ولسوالی شورتپه ولایت بلخ. حافظ مجود عبدالقیوم فرزند چهارفرون باشنده قریه بزارق ولسوالی خماب ولایت جوزجان. حافظ مجود محب الله بهاری فرزند خلیل الله باشنده قریه اسلام ولسوالی شاهی ولایت بلخ. حافظ مجود محمد ابراهیم حنفی فرزند عبدالله باشنده قریه توقی ولسوالی شورتپه ولایت بلخ. حافظ مجود اسمت الله خلیلی فرزند مولوی سیم عبدالقادر باشنده قریه بزارق ولسوالی شورتپه ولایت بلخ. حافظ مجود حبیب الله احمدی فرزند قاری جمعه ندر باشنده قریه بزارق ولسوالی شورتپه ولایت بلخ. حافظ مجود نعمت الله فرزند شاه مردانقل باشنده قریه بزارق ولسوالی خماب ولایت جوزجان. حافظ مجود خیرالله فرزند شاه محمد باشنده قریه هزار توقی ولسوالی شورتپه ولایت بلخ. حافظ مجود محمد عالم فرزند محمد صدیق باشنده قریه بزارق ولسوالی خماب ولایت جوزجان. حافظ مجود عبدالغفار فاطی فرزند نادر باشنده قریه قلچه ولسوالی خماب ولایت جوزجان. حافظ مجود